مباحثی که در جلسه دوم قرار شد کار کنیم، یکی گرفتن ورودی از کاربر هست که ما این رو با تابع اینپوت انجام میدیم و مورد بعد بررسی شرط‌های مختلف در پایتون مثل ایف‌های مستقل، ایف الس و ایف الیف الس. وارد ویژوال استودیو بشیم. اولین مبحث تابع اینپوت هست که به ما کمک میکنه که مقداری رو از ورودی از کاربر بگیریم. به این مثال نگاه کنید. من تابع اینپوت رو توی یک متغیر به نام ریختم و اون رو چاپ کردم. اجرا میکنیم برنامه رو. مثلا پایتون در خروجی چاپ شد. یا میتونید عدد وارد کنید، مهم نیست. پس هر چیزی که کاربر در اینپوت وارد میکنه در متغیر نام ریخته میشه و در نهایت با دستور پرینت چاپ میشه. شما میتونید در پرانتز جلوی اینپوت هر چیزی رو که خواستید بنویسید. فقط باید داخل دابل کوتیشن باشه. اگر بدون دابل کوتیشن بنویسید بهتون حالت قرمز رنگ میشه، یعنی خطا میگیره که یک چیزی اینجا کم هست که میتونید. پس حتما باید چی باشه؟ دابل کوتیشن رو داشته باشه. خب در این خط کد 2 تا ورودی از کاربر گرفتیم، یه دونه برای نامبر 1، یه دونه برای نامبر 2 و در نهایت گفتیم بیا با هم دیگه چاپشون کن. مثلا 12 و 4. خروجی چی شد؟ 124. چرا؟ چون اینپوت ماهیت استرینگ داره، یعنی شما هر چیزی رو که در اینپوت وارد میکنید رشته هست، استیار هست. خب وقتی شما اینجا 12 وارد کردید و اینجا 4، میاد این رو به عنوان رشته بهش نگاه میکنه و همه رو پشت سر همدیگه در کنار هم مینویسه. عمل ریاضی جمع کردن اتفاق نمیفته. حالا اگر میخواهید که حتما عملیات ریاضی اتفاق بیفته باید چیکار کنید؟ همون چیزی که در جلسه قبل بهتون آموزش دادم، کاستینگ اینتیجر انجام بدید روی هر دو متغیر. من نامبر 1 و نامبر 2 رو با دستور اینپوت گرفتم، کاستینگ اینتیجر روشون انجام دادم. حالا علامت جمعی که اینجا هست برای 2 عدد هست، پس میاد اون 2 عدد رو با همدیگه جمع میکنه. بریم برنامه رو اجرا کنیم. همون 12 و 4 رو میزنم، جوابش شد 16. مبحث بعد که قرار شد آموزش ببینیم شرط‌ها یا کاندیشن‌ها بودن که ما مدل‌های مختلف شرط‌ها داریم. شرط‌های مستقل که به هم وابسته نیستن. به این صورت نوشته میشه. مثالی که زدیم گفتیم 2 تا عدد رو از ورودی بگیر. اگر عدد اول بزرگتر بود نامبر 1 رو یا همون عدد اول رو چاپ کن. اگر عدد دوم بزرگتر بود یا عدد دوم رو با 5 جمع کن و در نهایت چاپ کن. در انتها هم گفتیم یه دونه پرینت اند بذار. این پرینت اند وابسته به ایف ها نیست، خارج از در واقع دل ایف ها هست. پس در هر صورت این پرینت اف اجرا میشه. این برنامه رو اجرا کنیم. نامبر 1 رو میزنم 12، نامبر 2 رو میزنم 6. چی شد؟ 12 که عدد بزرگتر بود رو برای من چاپ کرد. حالا برعکس عدد اول رو میزنم 3، عدد دوم رو میزنم 10. عدد دوم که 10 بود رو با 5 جمع کرد و اند رو چاپ کرد. حالا بیایم مساوی بزنیم. 2 2. چه اتفاقی افتاد؟ فقط اند رو چاپ کرد. یعنی در واقع ایف ها هر دو نقض شد، فالس شد جوابشون، و در صورتی که در ایف ها بود اصلا اجرا نشد. فقط همین اند آخر که وابسته به در واقع ایف ها نبود فقط این چاپ شد. دستور مثال بعدی رو بررسی کنیم. گفتیم که اگر عددی که کاربر فلوت کسینگ فلوت هم انجام بدیم، یعنی اعشاری هم شما وارد کنید اوکیه. اگر نامبر بزرگتر از 0 بود مثبت رو چاپ کن. اگر کوچکتر از 0 بود منفی رو چاپ کن. خب این که مشخصه، نیاز به توضیح نداره. حالا بیایید به اینجا نگاه کنیم. گفتیم یه عدد رو از ورودی بگیر، کاستینگ فلوت انجام دادیم. باز مثل مثال بالا گفتیم اگر نامبر بزرگتر از 0 بود مثبت رو چاپ کن، وگرنه منفی رو چاپ کن. خب کدوم درست‌تره؟ مطمئنا این خط کد درست‌تر هست. چرا؟ مثبت و منفی بودن
به همدیگه وابسته هستن. عدد یا میتونه مثبت باشه یا میتونه منفی باشه. غیر از این حالت وجود نداره. تو این حالت‌هایی که شرط‌های ما به همدیگه وابسته هستن، ما بهتره که از if else استفاده کنیم. ولی اگر نه، شرط‌هامون به هم وابسته نیستن. اگر هوا آفتابی بود، مثلا این کار رو انجام بده، بریم پیکنیک. اگر باد بود، مثلا بریم کایت هوا کنیم. اگر بارونی بود، خونه بمونیم. اگر مه‌آلود بود، درسته؟ اینها میتونیم به عنوان شرط‌های مستقل بهشون نگاه کنیم و برای هر حالت یک کاری به خصوص انجام بدیم. ولی برای حالتی که یا این هست یا پلن A قراره اتفاق بیفته یا پلن B از if else استفاده میکنیم. مثال بعد هم یه دونه if else زدم. گفتم اگر نامبر 1 بزرگتر از نامبر 2 بود، همون دستوری که بالا نوشتیم. ماکسیموم رو داره در واقع بررسی میکنه. بحث ماکسیموم هست. اگر نامبر 1 بزرگتر بود، پس ماکسیموم ما چیه؟ نامبر 1 هست. ولی اگر پس ماکسیموم رو اگر که وگرنه ببین اگر نامبر، چون اینجا دو تا عدد داریم. اگر نامبر 1 بزرگتر نباشه، پس 100% نامبر 2 هست که بزرگه و اینجا برای ما نامبر 2 رو چاپ میکنه. این اند هم که خودش در انتها چاپ میشه. پس ما در حالتی که دو تا عدد داریم، اونجا بود که من با ایف های مستقل نوشتم این دستور رو. میتونیم با ایف else هم بنویسیم. این حالت بود. بگیم که اگر نامبر 1 بزرگتر بود، نامبر 1 رو چاپ کن، وگرنه به جای این ایفه بنویسیم else، وگرنه پس نامبر 2 بزرگتره دیگه، بیا به علاوه 5ش کن و چاپش کن. خب بریم سراغ if elif else. حالت سوم از کاندیشن ها. با یک مثال براتون این رو توضیح میدم. گفتیم که اگر کتاب، فرض کنید دوستتون رفته کتاب فروشی و شما ازش میخواید که برای شما هم کتاب بیاره. میگید اگر پایتون داشت، برای من پایتون بیار. پس اگر پایتون داشته باشه، برای شما دوستتون پایتون رو قرض میگیره میاره و همینجا برنامه تمام میشه. ولی حالا اگر پایتون نداشت چه اتفاقی میفته؟ میره سراغ خط بعد. میگه اگر جاوا داشت، حالا که پایتون نداشته، پس اگر جاوا داشت لطفا برای من جاوا بیار. خب اگر پایتون نداشته باشه میره سراغ جاوا، میبینه جاوا هست، جاوا رو برای شما میاره، برنامه همینجا خاتمه پیدا میکنه. ولی اگر جاوا نداشت چی؟ میره سراغ خط کد بعد. خب حالا که پایتون و جاوا نبوده، پس برای من سی پلاس پلاس بیار. خب دوستم میبینه جاوا نیست، پایتون هم نیست، سی پلاس پلاس هست. پس سی پلاس پلاس رو برای شما میاره. برنامه همینجا خاتمه پیدا میکنه. ولی اگر سی پلاس پلاس نداشت چی؟ میره سراغ کتاب سی. پس وقتی میره سراغ کتاب سی که اون سه حالت بالا دیگه نقض شده باشه. ولی حالا اگر خود سی هم اجرا نشه، اون وقتی که دیگه میره سراغ دستور else و میگه مثلا برای من بستنی بخر و بیار. اینها همه به همدیگه وابسته هستن. باید اولی نقض بشه که بره سراغ خط کد بعد. اگر اول و دوم نقض بشه میره سراغ خط کد سوم. به همین ترتیب تا آخر. خب با یک مثال توضیح بدم این رو. دو تا عدد داریم، هر دو هم مساوی رو هم دادیم، عدد سی رو بهشون دادیم. گفتیم اگر عدد یک نامبر 1 بزرگتر بود، نامبر 1 رو چاپ کن. در این حالت چون بزرگتر نیست، پس این اتفاق نمیفته. الیف وگرنه اگر نامبر 2 بزرگتر بود، نامبر 2 رو برای من چاپ کن، که اینم در این مثال اتفاق نمیفته. وگرنه ایکوال، اون دو عدد با هم دیگه برابر هستن. بریم بررسی کنیم، اجراش کنیم. خب پس شد چی؟ ایکوال. حالا فرض کن این رو میذارم 40. نامبر یکم رو بزرگتر گذاشتم و میبینیم که
40 رو برامون چاپ میکنه. اگر نامبر 2 رو بزرگتر بزنم نامبر 2 رو برامون چاپ میکنه. پس در یک مثال خیلی ساده 3 خطی ما 3 شرط ایف، الیف و الس رو داریم. حالا شما میتونید برای خودتون مثال‌های بزرگتری هم تو خونه بزنید. اگر به مشکلی برخوردید توی کامنت ها بپرسید، حتما جواب میدم. یه مثال دیگه هم کار کنیم و جلسه رو همینجا به پایان برسونیم. لاگین کردن به سیستم. قبلا کاربر اومده یه یوزرنیم پسورد برای خودش انتخاب کرده و توی سایت ثبت نام کرده. بعد از اون یک ماه بعد میاد مجدد میخواد به سایت لاگین کنه. سایت ازش چی میگیره؟ در ورودی ازش یوزرنیم و پسورد رو میگیره و با شرط‌های مختلف، حالت‌های مختلف در واقع برابر بودن یوزرنیم و پسورد رو بررسی میکنه. حالا ببینیم چه چیزهایی رو بررسی کرده. مورد اول گفته در صورتی که هر دو با هم برابر باشن، یعنی هم یوزرنیم برابر با اون یوزرنیمی باشه که قبلا ثبت نام کرده، هم پسورد. در این حالت بیا پرینت کن لاگین. ما لاگین شدی و حالا بقیه مراحل. حالت دومی رو که بررسی کرده حالتیه که هر دو با هم برابر نباشن، یعنی هر دو رو کاربر غلط وارد کرده باشه، هم یوزرنیمش هم پسوردش. چه دستوری اجرا میشه؟ این دستور error username and password، یعنی هم یوزرنیم هم پسورد شما خطا داره. حالت بعد فقط حالتی که یوزرنیم خطا داشته باشه، یعنی که کاربر نه هر دو رو درست وارد کرده نه هر دو رو غلط، یکی از موارد رو غلط وارد کرده. حالا اینجا مورد یوزرنیم رو چک کرده. اگر یوزرنیم فقط نامساوی بود پس چیکار کن؟ error username. حالا اگر هیچ کدوم از این 3 شرط اجرا نشه، یعنی نقض بشن هر 3 شرط، پس میرسه به else. چیه؟ error password. یه حالت رو بیایم با هم بررسی کنیم. حالتهای دیگر رو خودتون توی خونه چک کنید. فرض کنید یوزر رو درست وارد میکنه ولی پسورد رو اشتباه وارد میکنه. error password. این هم یه تمرین براتون دادم که بتونید بیشتر تمرین کنید، به خطا بخورید، تلاش کنید برای رفع اون خطاها. اگر در نهایت خودتون موفق نشدید برای حل مسئله و یا سوالی براتون پیش اومد، میتونید توی کامنت ها سوالتون رو بپرسید. مسئله به چه صورته؟ شما یک سری نمره رو فرض کنید نمره دانشجو رو از ورودی میگیرید. حالا اول شرطی که باید بررسی کنید که نمره ها کوچکتر مساوی، یعنی کوچکتر از 0 نباشه. باید از یا 0 باشه یا بزرگتر از 0 و همینطور بزرگتر از 20 نباشه، یعنی کوچکتر مساوی 20 باشه. اگر غیر از این موارد، یعنی بین 0 تا 20 عددی وارد شد، پیام out of range بده. اگر منفی وارد شد یا 21 به بعد وارد شد out of range بده. حالا اگر نمره 17 به بالا شد A++، اگر نمره از 15 تا 17 شد A+، اگر نمره از 10 تا 15 شد A، و اگر که کمتر از 10 شد 20. با if، الیف و else میتونید این برنامه رو بنویسید. لطفا کانال ما رو سابسکرایب کنید، از آموزش جلسه سوم جا نمونید و حتما توی کامنت ها اگر نقطه نظر، پیشنهاد، هر چیزی دارید برای من بنویسید.